ماه رمضان ماه ضیافت الهی است. ورود در عرصه ضیافت الهی احتیاج به آمادگی هایی دارد. این آمادگی ها رو در خودمون به وجود بیاریم. انس با قرآن، انس با نماز، انس با دعا، همین روزه‌ای که میگیرید اینها نعمتهای خداست برای شما. این میهمانی الهی که در روایات وارد شده، ضیافت الهی، مواد این ضیافت هم ایناست. ماه رمضان ماه تقواست. من و شما که مسئولیم هممون. خب این آیه شریفه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، این ماه رمضان رو، این تشریع الهی را قرار دادیم تا زمینه‌ای باشد، بستری باشد برای رواج تقوا. خطاب هم لعلکم تتقون، خطاب به عموم است، یعنی بین شما مردم تقوا رواج پیدا کند. شاید بشود گفت که در مجموع 12 ماه دوران سال این یک ماه در حکم همون 2-3 ساعت قبل از فجر است. 2-3 ساعت قبل از فجر است در مجموع شبانه روز. برای همه مردم این فرصت وجود دارد. از این فرصت استفاده کنید برای اینکه انس با خدا رو، انس با نماز رو، انس با قرآن رو برای خودتون به صورت عادت در بیارید. عادتهای پسندیده و نیکو. و تا آخر عمر با شما همراه خواهد بود. اگر حالا نکردید در سنین بالا یا ممکن نخواهد شد، برای بعضیا مشکل خواهد بود. ممکنه اما مشکل. اما الان اگر چنانچه شما اقدام کردید، نه، این برای شما به صورت یک ملکه نفسانی باقی خواهد موند و ذخیره جوانی شماست. بنابراین این روزها رو، این روزه ها رو، این عبادت ها رو، این نماز ها رو، اینها رو مغتنم بشمرید. با خدای متعال ارتباطتون رو تقویت کنید و این رو به بعد از ماه رمضان انشاءالله استمرار ببخشید.